वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानो तू दिसदा اومدم چرا انقدر زهر میزنی ای بابا وایسا بله वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू दिसदा چرا اینجوری نگاه میکنی خجالت نمیکشی؟ گلی آवे ना अखियानो तू दिसदा بیلو वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू خاله جان زود بریم خونه یکی اومده خونه تون خیر باشه بریم بیا بریم برای ما آوردی؟ مگه دستتون شکسته؟ خودتون درست کنی اینا دختره محلن خاله بهشون درس میده میدونستی؟ دارم لیسانس میگیرم زبانم الان خیلی خوب شده آفرین گلی خیلی پیشرفت کردی بیلو دیگه کسی به هم گلی نمیگه مامانم همه رو منع کرده میدونی کسی دیگه به من بیلو نمیگه بابا میگه بلال یه صحابه خیلی بزرگ بوده نباید به اسمش بی احترامی بشه که اینطور حالا که بابات انقدر آدم خوبیه بهت نگفته که بهشت زیر پای مادره؟ آره گفته زیر پای اون مادر کفش هم هست یادته؟ ببین هنوز نشون زخمش تو سرم مونده از بین نرفته نگاه کن بیلو داری چی کار میکنی بیلو؟ دستمو ول کن اینجوری دست کسی رو نمیگیرن من دیگه بزرگ شدم اینم حتما مامانت بهت گفته با اون تسبیح بزرگی که دستشه نامادری خودت که سیگار میکشه مثل مامان تو 24 تسبیح دستش نیست خاله واقعا راست میگفت که اون سن پسرشو عوض کردی تو واسه درس خوندم یا یه غیبت کردم؟ بیلو ولم کن گفتم به من دست چطوری نزن انتقام بچگی ازت بگیرم ها؟ چه انتقامی؟ من همه چی رو میدونم مامان منو همش تو پر میکردی بیلو، همه رو میدونم بیلو، چرا دستمو مامان منو پر ول میکردی؟ کن، ها بیلو. حرف بزن با تو هم چرا میگم گرفته بودم دختر که این بلای جونت میشه این دیگه کیه؟ یعنی چی که کیه؟ مینوه دیگه دخترمو مینو؟ اینو چه بزرگ شده این دختر گلی به این پسره بگو به هم کاری نداشته باشه من اون مینوی کوچولو نیستم که از موها میگرفت و اذیتم میکرد فهمیدی؟ آی یادم اومد ها انتقام اونم ازت نگرفتم من ولت نمی کنم خیلی اذیتم کردی دستمو ول کن هر صدای جیغ تو میشنم بیلو دستمو ول کن دستم در میره بیلو بذار در بره من ولت نمی کنم خوب شد بازم هی نگرانش باشم واسش دعا بگیر دعا؟ آره وای قضیه دعا چیه ها؟ هیچ قضیه ای نداره دستمو ول کن نگو قضیه دعا رو بگو وگرنه دستتو ول دستمو ول بگو کن ببینم ول نمی کنم ها بگو گم شو از اینجا برو اینجوری نمیرم انتقاممو میگیرم و میرم پس دستمو بشکن دلتو خنک کن इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा تو میدونی
بابا بهم همه چی داد، فقط یه چیزی نداد. دوستی مثل تو که با هم دعوا کنه گلی. دلم واقعا برات تنگ بود. ازت معذرت میخوام. ازت معذرت میخوام. بیلو؟ اینجوری ماساژ نده، گردنمو میشکنی یا یه روزی واقعا میشکنمش. روزی که بفهمم درد گردنتون واسه یه خستگیه، شکار نیستش، بلکه واسه یه تکیه دادن به شونه یه کس دیگه یه. از این به بعد شکار رفتی بالشت هم با خودت ببر. آره بهتر شدی؟ آره بهتره دیگه، بسه. آی حبیب، داشتم فکر میکردم پسرای تنها خیلی قوی هستن. تو چرا اینقدر نازک نارنجی؟ والا منم خیلی قوی بودم، تویی که منو نازک نارنجی کردی. آره، من میخوام اینقدر نازک باشی که کس دیگه ای نتونه ازت مراقبت کنه. به خاطر بیلو امروز از خونه بیرونمون میندازن. برای چی باید جعبه شیرینی بیاری اینجا؟ حتی باباتم اینقدر عجله نکرده بود. وقتی سر پیری نوش به دنیا اومد، اون چی آورد؟ از شیرینی فروشی محل یه جعبه شیرینی. تو چی فکر کردی گلسوم؟ اون مگه یه خدمتکار ساده است که با این جعبه شیرینی خوشحال بشه؟ یه ساعت، یه گوشی، یا حداقل یه لباسی چیزی هدیه می آوردی. مگه اون روز ندیدی همه چیزایی که پوشیده بود مارک بودن؟ خب چی کار میکردم؟ پول تو جیبیم تموم شده بود، فقط پول همین یه جعبه شیرینی رو داشتم. خب صبر میکردی، پول به دست می آوردی و یه هدیه خیلی خوب میگرفتی، اما یه جوری بیقرار شدی انگار خواستگارته. مینو بس کن دیگه، خیلی هم که بهت اهمیت میده نه؟ باشه، حرفمو گوش کن آبجی جونم. ما میریم و بعداً براش یه هدیه میبریم، مگه نه؟ بریم دیگه لطفاً. الان چطوری میتونیم بریم؟ دعوتمون کرده داخل. تا کی اینجا منتظرش بمونیم؟ اینو که نگفته. چند لحظه دیگه تو خونه قشقرق به پا میشه، بعد جوری دعوامون میکنن. خیلی خوب باشه، 5 دقیقه دیگه هم منتظر میمونیم. ببین، همینجا بی آبرویی یا همونجا. بیا فعلا از اینجا بریم، بعدم به یه بهونه دیگه بازم میاییم. بریم دیگه آبجی. مینو شیرینی آورده. لطفاً به خدا تو خونه میکشنمون. یالا دیگه پاشو دختر، زود باش، بودو دیگه. من که کارمو تموم کردم. رابه، ساعت 5 شده ولی دخترها هنوز نیومدن. آره
آره منم نگران شدم. شک دارم اون زن کارای خونش هم میده اینا انجام بدن. واه این چه حرفیه؟ تلفن بزن ببین کجا. 2-3 بار تلفن زدم. باشه یه بار دیگه هم بزن، من خودم حرف میزنم. نه خیر، من حرف زدم. گفتن امتحان دارن. واقعیتو که نمیگن. این امتحانه لعنتی تموم بشه من نمیذارم دخترها دیگه اونجا برم. دیشب دیدی؟ گلسوم اومده بود و یه شعر فارسی میخوند، اونم با آهنگش اینجوری داشت میرقصید. وای خدای من. گوشیرم که جواب نمیدن. نه خیر من خودم میرم، خیلی ای نگران شدم. بابا شما کجا میرین؟ من خودم میرم میبینم، شما بشین. نه خیر دلم شور میزنه دخترها زنده کجا داشت میرم گفتم ببینم. شما بشینین، من خودم میرم دنبالشون. نگران میرم نباشین، ببینم. شما بمونید اینجا، من میرم بفرمایید. دنبالشون. اومده. شما دوتا اومدین؟ الان میخواستیم بیایم دنبالتون. بگو ببینم تا الان کجا بودی؟ زنمو بیلو پسرخاله نگار برگشته. ما همونجا منتظرش بودیم و اون داشت باهاش صحبت میکرد. از رو خوشحالی اینا رو هم فرستاده براتون. همه چیش همونجور مثل قبله، اصلا عوض نشده. معصومیت هیچ وقت عوض نمیشه. نه خیر، من منظورم درست مثل بچگیشه، هنوزم مثل قبله. نه خیر، اون دیگه دختر بزرگی شده، بیشتر از سنش میفهمه. فقط اون بود که تو همه این سالا درد جدایی تو میتونستم بهش بگم. اون همیشه عشقای منو پاک میکرد. راستش مامان خیلی دلم براش تنگ شده بود، به جای شما. ما دوستی خیلی خیلی جالبی داشتیم. یادتون میاد تو بچگیمون چقدر پیشتون شکایت میکرد و من رو دعوا میکردیم؟ ولی وقتی با کسی دعوا میکردم اول از همه اون از من دفاع میکرد. اما دیگه باید فاصلت رو باهاش حفظ کنی. میدونی که اون خانواده یه سختگیری داره. بفرمایید، واسه هر دوتاتون چای آوردن. ماما از اینم بخورین، شما که خیلی دوست داری. نمیخورم. از خونه اون زن هر چی فرستاده بشه دست نمیزنم. ای بابا بخورین، زنده داشت، اون که با دسته خودش درست نکرده. ولش کن، زن بیدینو. نه تو خونش قرآنی ختم میشه، نه مولودی، نه نذر و نیاز و صدقی. تو خونش از کجا برکت میاد؟ مامان جون لطفاً، شما از کجا میدونین؟ اون نصف حقوقش رو بین نیازمندا تقسیم میکنه، اونم بی سر و صدا، همیشه به فقرا صدقه میده. وای خدا، اونقدر که خیرخواهه، پس چرا زندگیش اونجوریه؟ اون نتونست مراقب شوهرش بشه، از بقیه چطور مراقبت میکنه؟ آره والا، تازه این پسرم موندنی نیست. آره. ببین زنده داشت بعد از چند روزی دوباره ولش میکنه و میره. اینجوری نگین زنمو، اگه این بار بره خاله دق میکنه. ببینم اگه اینقدر نگرانه پس چرا از شوهرش طلاق گرفت؟ در ضمن چه گناهی کرده بود؟ فقط زن دوم گرفت. آره دیگه. بی خیال مامان، شما که از ترس ازدواج دوم حتی نمیذاری بابا بره سرگری. مینو دختر، من حساب تو یکی رو میرسم. تو دنبال بهونه‌ای که برقصی و خوش بگذرونی، حتی اگه ازدواج بابات باشه. اصلا برو بهش بگو بره زن دوم بگیره. مگه من مانعش شدم؟ ولی دیگه به من نگاه نکن، فهمیدی؟ زنمو جون، خاله هم همین کارو کرد، دیگه به شوهرش نگاه ننداخت. اون طلاق گرفته، طلاق. خب فرق داره، شما ازدواج سنتی کردین ولی اونا با عشق ازدواج کردن. واقعا؟ پس بگو ببینم الان عاشق کی شده؟ اصلا ازش خبر دارین؟ مامان لطفاً، خاله اینطوری هم نیست. تو ساکت باش. وقتی ازدواج عاشقانه ناموفق میشه، پس اینجور زنها اینور و اونور دنبال عشق میگردن. حالیت شد؟ خاله اینجوری نیست. حالا هر چه که هست، شما دیگه اونجا رفت آمد نکنی. آخه چرا ماما؟ خب پسر جوونش اومده. جوون؟ اصلا هم جوون نیست، درست همون جوریه، عوض نشده. باشه هر جور که هست دیگه لازم نیست برین، همین. اما مامان درسمون چی میشه پس؟ درستون بره به جهنم.
هر وقت برگشت میتونین برین. بیلو دیگه جایی بر نمیگردی. داستان عاشقانت قبل از شروع تموم شد. از کی که داره دستتو نگاه میکنه. فکر کنم میخواد برات حلقه انتخاب کنه. مزخرف نگو. ولی خیلی سنگ دله. دیگه اینقدر نباید اذیتت میکرد. از بس که بیشوری. هی، کاش که یه بیشوری تو زندگی منم بیاد. برای منم حلقه انتخاب کنه و حلقش هم از الماس باشه. اما احساس میکنم تقدیرم مثل داداش هارونه. پس تو یه کاری کن. بیا تو و داداش هارون با همکاری هم تقدیرتون رو عوض کنی. بعد یه جوری دستتو محکم بگیره که فراموشت نشه. کلثوم بیشور، به حسابت میرسم. بذار دستم بهت برسه. دیگه اینجا ببینم. داداش میخواد منو بزنه. چرا میخوای بزنی؟ نه دختره چجوری میخوای بکشی؟ چی شده؟ من اینو بگو دیگه، بگو چرا میخوای بکشی شما ها؟ برین اونور وایسا ببینم. من بهت میگم. بهم بگو مشکل چیه؟ این مسئله بین بذار ما من. دوتاست. خب حلش میکنم بگو. الان بهش میگم. بگو میکشمت. میگم بگو داداش هارون دیگه. فرار کرد. بیا اینجا چرا نمیری تو. نمیفهمین این مشکل خودمه؟ آره میدونم. خب بگو چی شد؟ داداش هارون برین اونور بکنه شما هم. منم چی؟ اینو بگی ببینم. اینقدر بزرگ شدی که به من زبون درازی میکنی؟ بچه‌ها برو. خیلی بازی گوش و سر به هوا شدی ها. من با یه مشتری حرف زدم. وقتی نمیخواستی بفروشی پس چرا با مشتری حرف زدی؟ حالا بذار کار بره جلو. با چونه زدن معامله رو تموم میکنیم. به نظرم دوباره باید با شیخ حرف بزنیم. اون در مورد بازار نمیفهمه. وای دایی جان، قبل از حرف زدن اول فکر کنین یکم. جناب شیخ هیچی نیست که ندونه. حتما تو این هم یه مصلحتی هست. ممکنه تو بازار سود بیشتری بکنیم ها؟ این که انقدر صعود کرده ممکنه یه دفعه هم نزول کنه. آره اگه از نظر جناب شیخ نزول کنه مطمئناً اتفاق میفته. من دیگه زورم به این دخترها نمیرسه. خودتون حرف بزنین. چی شده؟ پسر اون زن برگشته و منم از فردا کلاس رفتنشون رو منع کردم. بفرما. اینجا داریم از 2-3 میلیون ضرر حرف میزنیم. تو فکر چه چیزایی؟ بفرما بشنو. بابا جون، فقط یه ماه به امتحانا مونده. این دم آخری کلاس جدید از کجا پیدا کنه؟ تو خونه بشین بخون. مگه جونت در میاد؟ بابا ممکنه درسمونو بیفتیم. زن داداش مگه چه اشکالی داره آخه؟ نه خیر مجید، تو نمیدونی. اون پسر تو بچگیشم خیلی شیطنت داشت. الان که بزرگ شده نمیدونم چه آدمی از آب در اومده. نمیخواد برم. اصلا لازم نیست. همین که گفتم که نه خیر. بله، کیو میخوایم ببینین؟ برو اونور. من شما رو نشناختم. شما کی هستین؟ گفتم که برو اونور. بهت گفتم کی هستی؟ مینو چرا صورتتو پوشوندی؟ چشمای خوشگلشو ببین. ولم کن. نه خیر. لطفاً ولم کن. مینو من چی گفته بودم؟ خب چی کار کنم مامان؟ این دخترها رو که میبینم دستام یهو بی اختیار میشن. تو چی میخوای ها؟ که برم خونه‌شون رو بهشون درس بدم؟ از این به بعد مراقب باش. فهمیدی؟ شما هم برین داخل. برین.
شما چرا امروز دیر اومدین ها؟ راستش آبجی کنیز دیشب اومده بود خونمون. صبحم ما رو با خودش برد خرید. واسه همین. باشه، دفترچه هاتون رو بیارین درس جدید رو بگم. میرم چای درست کنم. خاله جون، من چای درست کنم؟ تو امروز دیر اومدی. من خودم میارم. نه من درست میکنم. واسه خودم من درست میکنم. پسر آبجی کنیز دیشب همش گریه کرد. خیلی سردرد دارم. بذارین من درست کنم. مینو، بله. تو خوبی؟ یا تو هم چیزی میخوای؟ نه خاله جون، من حالم خوبه، چیزی هم نمیخوام. باشه، خودت درست کن. چشم. این چه وضعیه دیگه؟ پیرنتو بپوش. چرا؟ سلمان خانو بدون پیرن و عامر خانو بدون لباس میری سینما فیلماشونو میبینی. پس چرا منو الان نمیتونی ببینی؟ مامانم راست میگه. بزرگ شدی بیشتر عوضی شدی. آره؟ حرفای مامان تو همیشه راسته. حالا رو تو برگردونی چیت نمیشه. بیلو، مامانم از کلاس اومدن منعم کردی. اونم فقط به خاطر تو. مامانت که از بچگی هم نمیذاش باد بازی کنم. اما الان موضوع درسای منه. خب من چیکار کنم؟ دوباره برگردم؟ نه خیر، من اینو نگفتم. من فقط میگم که بیا خونمون پیش مامانم عرض ادب کن با یه ظاهر موجه. خب یه کاری کن دیگه، مثلا کلا بذار سرت، بگو از راه مسجد خونتون اومدم. یعنی به خاطر خوشحال کردن مامانت خدا رو ناراحت کنم؟ آره؟ الکی بگم رفتم برای نماز خوندن؟ خب واقعا بخون، خدا هم ازت خوشحال میشه. خدا چطور خوشحال میشه خانم؟ وقتی برای خوشحال کردن مامانت دارم نماز میخونم؟ یعنی نمیخوای این کارو واسه من انجام بدی؟ نه خیر، نمیتونم اون مامانت رو تحمل کنم. خیلی زن عجیبیه. تازه صدای تسبیح گردوندنش هم خیلی رو مخمه. نمیدونم چرا. نه بیلو، فقط واسه چند لحظه. گلسون ببین، من هر کاری میکنم ولی نمیتونم این فریب کاری بکنم. خیلی آدم بیشوری هستی. من به خاطر تو چه کارایی که نکردم اون وقت واسه من یه کار کوچیکم نمی‌کنی. اگه تو امروز تو این خونه هستی این فقط به خاطر منه. وگرنه تو اونجا گریه می‌کردی و مامانت هم اینجا گریه می‌کرد و من بودم که تو رو اینجا کشوندم. آها، پس تو اون بودی که روی منو پوشوندی، دست و پامو بستی، منو تو ماشین نشوندی و اینجا آوردی. خب میگفتی. پس بگو اون تو بودی دختر. آره بیلو، اون من بودم که به خاطر تو ریسک کردم. به خاطر تو به خانوادم دروغ گفتم. یواشکی رفتم خونه شیخ و واسه دعا آوردم، اونم به اسم خودم. مامانت که به این چیزا اعتقاد نداره. واسه همین یواشکی دعا آوردم و تو خونه قایمش کردم. اون دعا تو رو آورد اینجا. واقعا؟ پس اون دعا کجاست؟ تو اتاق بغلی، تو قفسه کتابا، داخل کتاب گذاشتمش. نشون بده. نشون بده. این دیگه چه کاری بود؟ منو تو کلاس گذاشتی و خودت فرار کردی. چی شده؟ دعا کجاست؟ کدوم دعا؟ دعای بیلو. مگه دعای دیگه هم بود؟ چرا؟ چی شده؟ اون اونجا نبود. پس کجا رفته؟ منم دارم از تو میپرسم کجا رفته. آخه من از کجا بدونم دختر؟ ببین، راستشو به هم بگو. من چرا باید اون دعا رو بردارم؟ اون برای من چه سودی داره؟ تو بعضی وقتا الکی به همه چی دست میزنی. سود و زیان واسط مهم نیست. ببین، اگه من اون دعا رو برمی داشتم پس اون چطوری تأثیر داشته؟ چطوری اون آدم رو رسونده اینجا؟
پس اون کجاست؟ حتما غیب شده. تاثیرش که گذاشتی؟ اون منو مسخرم کرد. خیلی تحقیرم کرد. چه نیازی بود که بهش بگی؟ اصلا نیازی نبود که واسهش دعا بگیرم. آدم بیشعور الکی واسهش این کارو کردم. میدونی چقدر ازش خواهش کردم، پیشش التماس کردم که واسه چند ساعت پیش مامان ادای آدم خوبا رو در بیاره، اما نه خیر، این کارو نمیکنه، هیچ وقت نمیکنه. من بهش توضیح دادم، گفتم مسئله درسامونه، اما نه خیر، بازم قبول نکرد. اگه درسامونو بیفتم دیگه اونجا نمیرم. آدم بیشعور. آبجی چی شدی؟ مامان صداتون میزنه. چرا؟ گفت شربت درست کنی، مهمون اومده. باشه تو برو. کی اومده میرو؟ اون خاله معلمتون که هست، پسرش اومده. میرو وایسا میرو. گفتی کی اومده؟ بیلو؟ آره گفتم، نفهمیدی؟ इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा سلام علیکم. علیک السلام. برو واسه برادرت شربت درست کن بیار. یالا برو. जरा इश्क दाता चंगेरा سلام علیکم داداش بلال. علیک السلام آبجی. خب داشتی چی میگفتی؟ خاله داشتم میگفتم که من पर इश्क दादा रूकेड़ा गुलाब फरीद फकत खैरी मुड़ियां जिथे इश्क ने ला लिया डेरा वे अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तो दिसदा वे अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तो दिसदा वे अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू नजर कोई आवे ना अखियां नू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां नू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां नू तू दिसदा वीर नैना दे रोक वे माही अस्सी बार चलन नहीं जोगे अस्सी बार चलन नहीं जोगे अस्सी पहली झलक मरोड़े गया किते खबर कलन नहीं जोगे तेरी जुल्फ दे पैच ने ऐसा बैठिया रे यार हलन ना जोगे सरदार जो गुजरी नाल आसा خیلی روزای سختی رو گذرونده. بیچاره نامادریش بدتر از آب در اومد. خیلی باهاش بد رفتاری میکرده. خیلی روزای سختی گذرونده. به خاطر همین سختی هاست این پسر عوض شده. ماشاءالله نمازشو سر وقت میخونه، 5 وقتو. هم میدونین به خاطر کی دوباره برگشته؟ به خاطر شیخمون. ماشاءالله بهش. وقتی تابلو عکسش رو دید ازم پرسید که این کیه. منم گفتم این شیخمونه.
بعد کلی تعجب کرد. گفت یه شب خوابشو دیده و گفته پاشو پسرم برگرد دوباره پیش مادرت. گفت من با خودم گفتم خوابه و فراموشش کردم. اما مثل اینکه یه شب دیگه هم باز به خوابش اومده. چندین بار تا حالا این خوابو دیده. سبحان الله، سبحان الله. این شیخمون نه تنها نگران ما بلکه نگران همسایه‌مون هم هست. مشکلات اونا رو هم حل میکنه. سبحان الله، سبحان الله. بعد شما میگین از بازار چیزی نمیدون. استغفرالله. هارون پسرم یه روز پیش شیخ ببر عرض ادب کنه. پسر خیلی التماس میکرد. چشم حتما زنده باشی پسرم. قربان شما. آها، خاله کجاست؟ رفته خرید. راستی ممنونم. خب قسمت دیروز خوب بود؟ عالی بود، اما قسمت بعدی عالی تر از اینم میشه. چه نیازی بود اسم شیخو بیاری بیلو؟ آدمایی مثل شما تحت تاثیر قرار نمیگیرن تا وقتی اسم مرشدتون رو نیاریم. خب چیکار میکردن؟ بیلو خب باید زیارت اونم بری. خب مشکلش کجاست؟ ظاهر موجه درست میکنم و راحت میرم پیشش. ولی اون یه روحانیه، دروغتو میفهمه. دروغ نداریم که. مگه دعای ایشون نبوده که منو تا اینجا کشونده؟ داری مسخره میکنی آره؟ نخیر. دیروز به خاطر همین دعا بود که صدای تسبیح گردون در مامانت منو اذیت هم نکرد. محض اطلاعت. اینو از کجا پیدا کردی؟ لای کتابا. مامان پیداش کرد داد به. من یه دعای دیگه هم میخوام. برای تو میخوام. برای من چرا؟ چون من میخوام تو بیای توی این خونه، اونم برای همیشه. میدونین چیه؟ مهمتر از همه اینه که اون تک به سره. یه خواهر داره که توی کانادا زندگی میکنه. خب کارش چیه؟ چه نیازی کار کنه؟ خداوند انقدر به باباش ثروت داده که همه عمر میتونه استفاده کنه. اما اگه واسه فرزند قصر طلا هم بسازی باز اونا قدر نمیدونن. ای بابا، فردا روز که مسئولیت روی دوشش بیفته خودش درست میشه. اما این تک پسرها همیشه فرزند صالح عذاب در نمیان به خاطر محبت بیش از حد. وای دایی جان، شما چرا نگرانین؟ اگه صالح هم نباشه از استخاره شیخ نمیتونه فرار کنه. اون همه چی رو میفهمه. آره اینو که درست میگی پسرم. سبحان الله. یالا اینو بخورین سر بدش به من تسبیحم رو تموم کنم بعدش. گلی واسط خواستگار میاد از فامیلای شوهر آبجی. اون پسره بود که تو عروسی آبجی فیلم میگرفت. ای بابا، همونی که باهاش دعوا کردن دیگه. همونی که یه پیرن آبی کثیف پوشیده بود. اگه نمی اومدی همونجا پوستشو میکندم. پسره بیشور. بیلو بازم دستمو گرفت. نشون بده. اذیتم نکرد. اون منو بوسید. بوسید؟ کجا رو؟ دستمو. اما جاش که نمونده. راستش به هم گفت دوستم داره. و تو
من که زبونم بند اومده بود. آها، حاج خانم که گفته بود که به اسم خودت دعا نگیری، وگرنه اون بیاد فقط به خاطر تو میاد. حالا نگاه کن. باید واسه خاله چایی درست کنه. خود درست کن. مگه من مانعت شدم؟ تو برو بیرون تا درست کنه. اون وقت اگه نرم چی؟ منم هولت میدم و بیرونت میکنم. اگه میخواستی هول بدی پس چرا برگردوندی؟ واسه امتحانات آماده یاره؟ دوست تو اشتباه داری. فقط یه بار بهم بگو تو منو دوست داری؟ نه خیر. تو چشام نگاه کن و بگو منو دوستم داری؟ نه. دروغ نگو گلی. راستشو بگو منو دوست داری؟ بیلو دستمو ول کن. ولم کن وگرنه جیغ میزنم. من از کسی نمیترسم. جیغ بزن. فقط یه بار بهم راستشو بگو منو دوست داری مگه نه؟ بیلو دستم درد گرفت. بذار درد بگیره. تو با من چیکار کردی؟ قلبمو تیکه تیکه کردی و با خودت میگردونی. میلو الان یه نفر میاد دستمو ول کن. نمی‌کنم. به جون تو قسم میخورم تا ابد ولت نمی‌کنم. میلو دستشو ول کن. عشق ته آتش تو میں این برابر. مگه تو چی داری که به جز تو نمیتونم کسی رو ببینم؟ فکر کنم واقعا دعا اثرشو گذاشته. باید یه دونه دیگه برات بیارم. اما اون وقتا دعا نبود. روزایی که اون پسری رو کتک میزدم که باهات دوست میشد. وقتایی که عمدن اذیتت میکردم تا تو عصبانی بشی و موهای منو بکشی. وقتایی که اسباب بازیتو میگرفتم و فرار میکردم تا تو با عصبانیت دنبال من بودی. من و مامان تو از اینجا فراریم داد. نمیذاشت تو رو ببینم. میدونی من بیشتر از مامانم دلتنگ تو بودم. تو خوابای من میومدی و مدام منو صدا میکردی. هر شب تو خوابم بودی. واقعا انتظار داری که من اینجا چیکار کنم؟ وقتی که پیش من نیستی، وقتی که من تنهام. بیلو به مامانت فکر کن. اون اذیت و من که اذیت میشم اونو چیکار کنم؟ بیلو ما نمیتونیم همو ببینیم. خدا میدونه که نمیتونیم ازدواج کنیم هر چقدرم که با ظاهر موجه بیای. به من بگو چرا؟ خودت میدونی که چرا نمیشه. من دارم از تو میپرسم، فقط بهم بگو منو دوست داری؟ یک کلام بگو آره یا نه. नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.